با تقدیم سلام و خسته نباشید. خوش آمدید عزیزان به برنامه آشپزی. امروز با قسمی که شما می‌بینید امروز کل چیز از سر میز آوردیم تا آماده بسازیم. امروز زیده کلان رو بخار آوردیم. امروز نوبت چیز مرغ پلو. مرغ پلوی که همگی خوش داره. گوشت را پیش از پیش همراه با مساله مکمل به شکل بسیار خوب اخته میکنیم تا خودتر آماده شود و نخود هم ضروری. این که دیگه چیز ضرورت داره میریم مواد لازم میبینیم و دوباره برمیگردیم. مرغ پلو، روغن، گوشت مرغ، نخود، برنج، پیاز، سیر، مرچ تازه، بادنجان رومی، 4 مساله، زیره و بوره. خب عزیزا با شما هستیم و مواد لازم یادداشت گرفتیم و پیش از آماده ساختن هر غذا دست خود پاک هم را با صابون میشویم تا بتونیم یک غذا خوب مزه‌دار و طعمدار و لذیذ برای خود آماده کنیم. و داخل دیگ ما آب اضافه کردیم تا جوش بیاید. شد برنج اینجا ماندیم. ما گفتم میرم سر میز بیارم فراموش نشد. اینو پیش از پیش تر کردیم به خاطر اینکه خوبتر آماده شود. خب برنج اینجا میگذاریم و آب میجاست تا جوش بیاید و به شکل خوب ما بتونیم برنج داخلش آماده کنیم. و برنج باید که آبپز باشه، مکمل چی شود؟ شایسته که داخل خود برنج می باشه باید دور شود. کسایی که چاق هستن باید برنج آبپز برای خود آماده بسازن و کسایی که لاغر هستن میشه که به شکل دمپختی همراه با ما هم آمادهش یک جای آماده بسازیم. خب آب جوش آمد تقریبا آهسته آهسته آب جوش میاد. یک کمی که روغن اضافه میکنیم داخل آب. یک کمی نمک اضافه میکنم به خاطر اینکه خوبتر آماده شه و چی شه مغز برنج نمکدار باشه. و اگر ما نمک حال اضافه نکنیم مغز برنج نمکی نمک هموز که مزه خوب نمی داشته باشه. باید که قسمت مغز برنج باید نمکی شه. مجبور که حالا دیگه اینجا بگذارم سرپیشم بانیم به خاطر اینکه چی شود آهسته آهسته آماده شود. و حالا یک کاری ضرورت دارم اول گوشت آماده بسازم. ما وقت حالا ما حرارتش ببینیم که حرارتش یک ذره زیاد باشه تا بتونیم خوبتر آمادهش کنیم و به شکل درست هم آماده شود. آب جوش بیاید و بعدش چی میکنیم؟ آب که جوش آمد برنج اضافه میکنیم تا برنج نرم شد. تا وقتی برنج نرم میشه من یک کمی روغن اضافه میکنم. بعدش نوبت پیاز. پیاز هم میرخم دراز آماده میسازم و اگه دلتان شد خوردش کنی هر رقمی که خواسته باشه میتونی برای خود آمادهش کنی. این خود نرم شده و که پیش از پیش نرم شده و یا گوشت اخته شده که همراه با مساله 4 مساله زعفرانی اختش کردیم و کمک سیر هم اضافه کردم، کمک روغن هم اضافه کردم. خوب مخلوطش میکنیم تا مواد رو برای خود جذب کنه و اخته شود. و ایام پیاز یک دانه پیاز ضرورت داشتیم. روغن داغ شد پیاز اضافه میکنیم. چقدر پیاز تند بود شما سوزش گرفت. حالا میگذارم پیازه که سرخ شود. خب پیاز رو میگذارم تا آماده شد.
و می‌بینیم برنجی که ما آماده می‌سازیم همیشه خوش دارم که سیرش زیاد باشه و این سیر هم فقط همین رقم یک ضربه بالاش میزنیم تا همین رقم میده شود و همین شکل. بس همین اندازه میدهش میکنیم و دیگه چی ضرورت داریم؟ مرغ پلو امروز مرچ هم داره. همین رقم مخلوطش میکنیم تا پیاز چی شود سرخ شود و آماده شود. و اینجا ما سعی کنیم که آب جوش آمده نه آمده آب جوش آمد. برنج که هست خب یک ملاقه بود اینجا ملاقه اینجا مانیم میره نزدیک دیگ بانم. پیاز از اونجا آماده میشه برنج هم این قسمت جوش میخوره و آهسته آهسته آماده میشه. بس برنجی را که میخوایم آماده بسازم میخوایم یک کمی رنگ سفید به خود داشته باشه. پس آب لیمو و یا یک کمکی هم آب سرکه اضافه کنید داخلش تا یک رنگ سفید برای خود داشته باشه. مخلوطش میکنیم سرپوش دیگه میگذارم و تا به زودترین وقت جوش بیاید و آماده شد و یک کمکی سرخ میشه. قدر زیاد سرخی نمیکنیم که خوب سرخ شد و خوب آماده شد. یک کمی سرخ شد بعدش بادمجان رو میرم همین رقم خرد آماده میسازم. یک دانه بادمجان رو می اضافه میکنم صرف به خاطر مزهش. اینا آماده شدن و ایام گوشت اخته شده و آماده شده ای است که اضافه میکنیم. تشویش قسمت داخلش نداشته باشه. برشی که ما قسمت داخل زیر کردیم قسمت داخل زیر 100% پخته و آماده میشه. فقط کافی است که همراه با این مواد آماده شه و همچنان وقتی ما میخوایم که بخارش بدیم در قسمت بخار دادن هم آماده میشه. و یک کار دیگه هم کرده میتونه که گوشت مکمل اخته کنید. کسایی که از پیشان گوشت خامبوی میشه زرچوبه اضافه کنید داخل مار خوب پشت روی مرغ گوشت خام که میباشه برش شده است. زرچوبه وقتی مخلوطش کردید پشت رویش خوب زرچوبه بزنید چون همون زرچوبه مکمل خامبوی گوشت از بین میبره. بعدش سیر و هم موادش که اضافه کردید داخل دیگ اضافهش کنید و بجوشونید همراه با آب. وقتی همراه با آب جوشاندی آماده شد میفهمید چی میشه؟ نرم میشه. یک کمی که آبش زیادتر اضافه کنید تا به شکل یخنی آماده شود و بعد از گوشت رو بکشی داخل پیاز همین شکلی که امروز آماده ساختیم به این شکل آماده بسازید. سرخش کنید یخنیش نگاه کنید طول نندازید چون بعدا ضرورت داریم به خاطر بدید به شکل آماده کنید. خب ما خب میخوایم که همیشه گوشت وقتی آماده ساختیم یک کمی که آب رو اضافه کنیم داخلش و بعد از او یخنیش بالاش اضافه کنیم. برنج بخار میتیم میگذاریم دم بگیرم. همین شکل آماده میشه. گوشت نمیمانم که زیاد سرخ شد و یا نخود
نخود هم اضافه میکنیم و کمکی 4 مساله زعفرانی هم اضافه میکنیم و یا نمک خوب باید داشته باشه و یا برنج که چقدر خوب جوش آمده وقت کار داره باید که نرم شه تا این مواد آماده میشه برنج هم نرم میشه آها همراه با قرمه‌ریزی مکمل لباسای ما رنگ رنگی کردم خب بعضی وقتا آشپزی که میکنیم این رقمی گپا رو داره دیگه خب میبینی که خیلی خوب آماده شده پس همین رقم میجوشانیمش تا مغز گوشت پخته شد و یک رنگ خوبی را بر خود بگیره به شکل درست آماده شود برنج معلوم میشه که برنج وقت کار داره نه در حالت چیزیست که چی شود آماده شود یعنی دانه برنج کلان شود خوب آماده میشه برنجی که انتخاب میکنی همش برنج کونه را انتخاب کنی برنج کونه بسیار خوب آماده میشه خوشبویش ها خیلی خوب معلوم میشه و زیره کجا شد اینجاست زیره درست آوردیم زیره بدخشان بهترین زیره است به خاطر اینجا گوشت هم همراه با این مواد یک ذره آماده میشه و کمی زیره حال اضافه میکنیم داخلش را گوشت همراه با زیره یک جای سرخ شد برنج صاف کردم یکم برنج من در قسمت پایین دیگه اضافه میکنم به می اندازه و این دیگه هم میارم اینجا میمانم نزدیک از این و حال به شکل مساوی گوشت همراه با نخود و هم موادی که هست در یک لای برنج اضافه میکنیم بعدش باز هم برنج اضافه میکنیم بعدش نوبت گوشت در 4 طرف میگذارم در قسمت وسط اگر تنها بانیم باز چی میشه زیاد میشه اونجا و یا همیشه اضافه میکنم هیچ نمیگذاریمش که همین رقم باشه و حالا برنج زعفران این رو اضافه میکنیم قسمت سر برنج بسته میکنیم و همین شکل زیره رو چکدم کمی زیره اضافه میکنیم بعدش
کمکی هم نمک اضافه میکنیم و یک چیز دیگه که برنج بسیار طعمدار و خوب آماده میسازه. میفهمید چی است؟ بوره. فقط هم رنگ روشن برش میده و هم یک مزه خوبی می داشته باشه. پس چی میکنیم؟ یک کمکی بوره بالاش اضافه میکنیم. در قسمت وسط یک کمکی آب اضافه میکنیم تا اونمو لوابی که در قسمت داخل ازی بود خوب آماده شد. و حالا سرپوش دیگ حرارت برای یک چند دقیقه اول زیاد میگذارم تا بخار کنه و وقتی که من بخار شد یعنی اشپلاقاکاش که فشفش شروع کرده بعدش حرارت خیلی کم میکنی و میگذاری برای 15 دقیقه تا چی شود. برای 15 دقیقه دیگه میگذاریمش تا دم بگیره و به شکل خوب و درست آماده شه و یک مزه خوبی را برای خود هم داشته باشه و به شکل درست هم آماده شه. میره باید داشته باشه که وقتی که بخار گرفت اگر حرارتش کم نکنی قسمت پایین دیگه میسوزه بیشتر. پس باید متوجه باشیم تا بتونیم به شکل خوب درست آماده بسازیم و برنجی است که روغن بسیار کم با روغن بسیار کم آماده ساختیم و به شکل درست هم آماده شد. شما هم میتونید به این شکل برای خود آماده بسازید و هم میتونید به شکل دمپختی آماده بسازید. خرما رو آماده ساختی داخل دیگ اضافه کنید، برنج اضافه کنید، آبش اضافه کنید، یک کم مخلوطش کنید بس آماده بشه. اگر میخواید برنامه قبلی ما رو تماشا کنید میتونید با یوتیوب چنل تلویزیونی یک رفته نان و پیاز نوشته کنید و برنامه رو میتونید پیدا کنید تماشا کنید. تا برنامه بعدی شما رو با خودتون پاک نیاز می‌کنم. شاد و موفق خوشحال و سربلند باشید. خداحافظ.